امروز پدرام ظاهر عجیب و غریب X5 رو بهتون نشون میده و شهاب هم در مورد آپشن ها و امکانات رفاهیش بهتون توضیح میده. پدرام سواری این ماشین رو به چالش میکشه و وایسا ببینم این ماشین اصلا ارزش خرید داره؟ سلام، من پدرامم و اینجا سبقت آزاده. سلام، منم شهابم و شاید باورتون نشه این همون جک S5 تقریبا که سال 1394 کرمان موتور نسخه دنده‌ایشو با موتور 2 لیتری آورد به بازار ایران. اون زمان درگش با هیوندای توسان خیلی خبرساز شده بود چون هیوندای توسان رو میزد و سال بعدش دقیقاً کرمان موتور نسخه 2 لیتری دنده اتوماتیکیش آورد به بازار ایران که اون اوایل سری مشکلات جزئی داشت که بعداً که روش سری اصلاحات روی موتورش انجام دادن بعد از 10 سال شده یکی از کم استهلاک ترین خودروهای چینی بازار ایران. البته برای اون زمان سطح آپشن خیلی بالایی هم داشت. ویدیوی تست و بررسیشو دنده اتوماتیکشو بذاریم بالا ببینن و در نهایت بعد از سالها تحقیق و توسعه جک S5 رو نیو فیس کردن و سال 1400 فرستادنش به بازار که موتورش پرقدرت‌تر بود نسبت به نسخه 2 لیتریش، ولی من اصلا با فیسش حال نمی‌کردم. موتورش 1.5 TGDI بود ولی قدرتش بیشتر از اون 2 لیتریه بود به خاطر تکنولوژیش بروزتر بود و حالا سال 1403 این خودرو اومده به بازار. جک JS5 یا تو بازارهای جهانی سهول X6. سیها چینی گفتم. آره. امروز می‌خوایم چیکار کنیم پدرام؟ امروز میریم جوری این ماشین رو براتون تشریحش میکنیم، سواریش و هندلینگش و شتابش و جزئیات فنیشو که انگار این سویچ رو دادین دست خود شما و شما داری باهاش رانندگی میکنید. و مهمتر از همه با رقباش مقایسش میکنیم که شما بدونی اینو بخری یا رقباشو. اگر که دوست داری و تا انتهای این ویدیو همراه من هستی یه X5 پایین توی کامنت ها برام بنویس. پدرام برو بریم. شما هم مثل من شاید برای اولین بار که این ماشین رو روبرو ببینید درگیر ظاهر متفاوت و چشمگیرش بشید. اولین اتفاقی که برای من تو ذهنم میفته یاد 10 سال پیش میفتم که جک S5 توربو شارژ 2 لیتری رو ما بررسی کردیم که یه لوگوی ستاره‌ای اینجا داشت که یه حس فیک بودن میداد، انگار که اومده از مرسدس بنز یا حالا هر چیز دیگه تقلید بکنه. اما کار زیبایی که اتفاق افتاده و چندین سالم هستش این لوگوی زیبای پرستوی کرمان موتوره که اینجا میبینید و دیگه داریم میره سمت اینکه آقا ما داریم شخصی سازی میکنیم و داریم اصالت میدیم به ماشینامون. دیلایت ها LED هستش، نمای بالا دیلایت بالا، طرح ال و پایینی بومرنگ، لنز های چراغ های نور بالا نور پایین اینجا کار شده توی یه فضای خیلی بزرگ و اینجا الاف و بیکار یه چیزی کار کردن که واقعا دلیلش نمیدونم چیه، احتمالاً به خاطر زیباییه. اما جلو پنجره فوق العاده بزرگه، دوربین های 360 درجه یکیش اینجا کار شده، هواکشایی که اینجا روی این سپر میبینید کلا در امتداد سپر بسیار بزرگه و باعث میشه که رادیاتور به اصطلاح موتور و گیربکس و سیستم خنک کننده هوای حجم زیاد هوای خیلی خوبی رو بگیره و خنک کنندگی کلا این سیستما به صورت خیلی خوبی انجام بشه. ظاهر جلوش بدون شک نسبت به رقبا خاص‌تره و من میپسندمش. اگر شما با هم موافقی این زیر یک یس بنویس، اگرم مخالفی دلیلتو بنویس که چرا مخالفی. در نمای بغل اتفاق خاصی نیفتاده و همون پلتفرم جک S5 شاید به خاطر اینکه هزینه‌های ساخت و ساز کمتر کنن تغییر ندادن که کاشکی مثل جلو هم روی اون تغییرات زیادی داده بودن. آینه با آینه جک S5 فرق کرده و البته رینگای 18 اینچی داریم با
تایر یزد، تایر فاق 55 225 و رینگ 18 که ظاهر رینگش مورد پسند من نیست. من خودم به شخص رینگ فیدیلیتی رو به عنوان رقیب این ماشین بیشتر میپسندم و اینکه انقدر فضای زیادی اینجا توی رینگ وجود داره، دسترسی به دیسک و ترمز و حتی این خارایی که اینجا هستش خیلی راحته و شاید یه آدم مردم آزار راحت بتونه شما رو اذیت بکنه. شیشه ها هر دو دودی هستن، نسبت دودی شیشه عقب بیشتر از جلوه، ولی در مقابل آفتاب کارو براتون در میاره. اگر کار خاص دیگه ای دارید که من نمیدونم چی هستش، بعد برید بیرون بدید براتون دودی کنن. روفرک رو داریم اینجا، سقف پانورامیک و اونجا یه آنتن بالکوسه‌ای داریم که باهاش میتونید به دریا و آدما رو بترسونید. البته مواظب کوسه‌های نرم باشید. یه برفاکن کوچولوی گوگلی دارن که روی شیشه عقب کارا براتون در میاره. اسپویلر رو داریم، چراغ خطر عقب رو داریم و اصل کار چراغای عقب گرافیکش تغییر پیدا کرده به شکل چراغای نسل امروز به هم پیوسته است و وقتی من با طراحی مسخره چراغای عقب تارا مقایسه میکنم تو ذهنم میاد میگم که نگاه کن، مدیریت خودروسازی چینیا با اون مدیری که نفر آخر، کاری با طراحه ندارم، اون نفر آخری که گرافیک چراغای تارا رو تایید داده شاید اصلا اون طراح خودش هم اونا رو دوست نداشته، من نمیدونم، ولی واقعا احساس میکنم اون مدیره مثلا نوید 4 ساله از مثلا فلانجاست که واقعا اینجاست که فرق میکنه نوع خودروسازی ما با چین و حتی ما از چین به نظر میرسه که واقعا سالهاست عقب افتادیم. چراغ خطر، دنده عقب، 2 تا خروجی اگزوز فیک رو داریم ولی 2 تا اگزوز واقعی این زیر کار شده. حالا صندوق عقب شاید دفعه اول به ذهنتون میرسه که آقا مثلا اینجا دکمهشه، ولی خب اینجا نیست. کنار دوربین عقب یه دکمه داره، اینو میزنی. به شخصه انتظار داشتم که برقی باشه بیاد بالا که خب نمیاد، هیدرولیکه. چرا آخه اینو برقیش بکنید دیگه، این همه زحمت میکشید. و صندوق عقبی که 485 لیتر بهتون فضا میده که فضای خیلی خوبیه. و نکته‌ای که من در مورد جک فقط صحبت میکنم، حال میکنم اینه که رینگ زاپاسش همون رینگیه که روی چرخای جلو عقب هستش و لاستیک هم همونه. و حالا این آچار رو نمیدونم، چراغ خطر رو نمیدونم، این چیزایی برای پنچرگیری هم اینجا براتون کار کردن و صندوق عقبش چیز خاصی نداره جز این چراغی که اینجا هستش روشن میشه و البته سیستم صوتی هم اونجا کار شده بلندگوهاش. از اونجایی که برقی نیست از اینجا باید زور بزنید، فشار بدید، در رو ببندید. اما لوگو تایپ زیبای KMC و X5 رو اینجا داریم. در مورد مشخصات فنیش، موتور 1.5 لیتری توربو شارژ TGDI داره، گیربکس اتوماتیک 6 سرعته 2 کلاجه، 172 اسب بخار قدرت، 280 نیوتن متر گشتاور، سیستم تعلیق جلو مکفرسون و سیستم تعلیق عقب هم نیمه مستقل میل پیچشیه که باید ببینیم در عمل و در سواری این مشخصات فنی چند مرده حلاجه. تا اینجا برام نظرتو بنویس که از ظاهر این ماشین خوشت میاد، میپسندی یا نه؟ داخل کابین X5 نشستم و این که میبینید ریموتشه. بله این ماشین کیلس داره، کیلس ها نه کیلس، این کیلسه. اینجا جای سویچشه، میتونیم اینجا بذاریمش. صدای راهنماشو گوش کنین دیگه، تق تق نیست، یه حالت صدای جالب با کلاسی داره که از اسپیکرها پخش میشه. کاپ هولدرش گیره های نگهدارنده ای که داره خیلی کار آمده. دست دنده نداره تو این ماشین. این ماشین دست دندهش اینجوری چرخشیه. فرمون بسیار فرمون با کیفیت، چرمی، دکمه های روی فرمون دکمه های با کیفیتی هستن. علاوه بر این که کروز کنترل رو داری، کنترل مدیا رو داری، یک دکمه به شکل ستاره داری که اون دکمه ستاره ای رو توی مولتی مدیاش تنظیم میکنی که کدوم کارو برات انجام بده. میتونه مثلا روشن کردن سیستم تهویه رو بذاری با این دکمه ستاره، این بر اساس میل خودت تنظیم میشه. کلاستر هم TFT پشت آمپر. خیلی از آپشنایی رو که باید داشته باشه رو داره، بجز آپشنایی که مربوط به دستیارهای کمکی راننده و
خودرانه. صندلی‌های چرمیه، به نسبت با کیفیت گودی کمر تنظیم میشه، نمیدونم جلو عقب تنظیم برقی صندلی راننده رو دارید و 3 تا هم حافظه داره. علاوه بر حافظه صندلی، آینه ها رو هم که تنظیم میکنید تو همون حافظه صندلی ذخیره میشه و این خیلی خوبه. اما نکته اینه که چرا صندلی شاگرد نداره؟ چرا صندلی شاگرد تنظیم برقی نداره؟ چرا این همش دستیه؟ گرمکن صندلی داره ولی سردکن نداره. آخه توی این فضا، توی این دما، توی شهر ما، توی کشور گرم ما سردکن صندلیه که لازمه. خیلی از تنظیمات مربوط به ماشین توی این نمایشگر وسطه. من بذار ماشین رو روشن بکنم. خب اول اینم بگم که شیشه ها اتوماتیک دارن، بالابر به صورت اتوماتیک با تشخیص مانع. سانروفش هم همینطوره، سانروفش هم تشخیص مانع داره و البته تشخیص بارون داره، یعنی توی بارون سانروف بسته میشه. یه مانیتور بزرگ با کیفیت خیلی نقطه قوتیه، اما اینکه دکمه فیزیکی نداره این نقطه ضعفه. شما موقعی که میخواید تهویه رو روشن کنید نباید توی تاچ دنبالش بگردید، نگاهش کنید، شما باید حواستون به جاده باشه. من از مانیتور با کیفیت این ماشین هر چی بگم کم گفتم. هم مانیتورش با کیفیته، هم سیستم صوتیش با 6 تا بلندگو واقعا صدای با کیفیتی رو خروجی میده. اینجا توی همون صفحه هومش شما دسترسی‌های خوبی دارید، اپل کارپلی، اندروید اوتو رو اینجا می‌بینید، یو اس بی میوزیک و بلوتوث فونه که میتونید اینجا کانکت بکنید در دسترستون قرار داره. یه دکمه برای تنظیمات و اینجا سنسور فشار باد لاستیک‌ها رو به راحتی میتونید اینجا بیارید. این طرف بزنید لیست کامل اطلاعات و اون مواردی که اینجا در دسترستون هست رو بهتون نشون میده. گرچه این بغل هم یه سری موارد رو دارید، مثلا اینجا میتونید رادیوشو بزنید یا اینجا میتونید سیستم تهویه رو با سرعت انتخاب بکنید. توی تنظیماتش به تنظیمات واقعا گسترده‌ای شما دسترسی دارید. از هر چیزی رو شما میتونید این تو تنظیم کنید. همه این آپشن‌ها هم که ماشاءالله ما اینجا روشن کردیم. ولکام صندلی، جمع شدن اتوماتیک آینه‌ها. بریم تو قسمت صدا، مثلا همین صدایی که دارید میشنوید، صدای این صدا منظورمه، صدای فلاشر، صدای آلارما. توی رانندگی حالت رانندگی رو اینجا تنظیم میکنید، نرمال باشه، کامفورت باشه یا اسپورت باشه، که این اسپورت گذاشتنش انگار یه قلقی داره که آها الان اسپورت شد. روی چه سرعتی در قفل بشه، 40 کیلومتر یا 15 کیلومتر بر ساعت، یا اصلا قفل نشه در تو سرعت. ESC رو اینجا میتونید خاموش بکنید. اینجا موارد دیگه مربوط به آلارم سرعت داره که تو چه کیلومتری بر روشن باشه یا خاموش باشه. تنظیمات مربوط به رادیو، تنظیمات مربوط به زبان و روشنایی و ساعتش، تنظیمات صداهایی که میده و اینجا هم اباته که سیستم آپدیتش هم اینجا قرار داره. خیلی از تنظیمات اینجاست و من واقعا با کیفیت این مانیتورش لذت بردم. یه نکته دیگر رو بگم، اینجا یه دونه بالای آینه ورودی یو اس بی داره، فلش هم بهش وصل کردم، اتفاق خاصی نیفتاد. شما اگه میدونید برای من کامنت کنید، بنویسید که این به چه دردی میخوره. کیفیت ادوات به کار رفته داخل ماشین خوبه. کیفیت چرم فرمون، بذارید من ماشین رو خاموش کنم صداش بیاد براتون. چرم فرمون، مانیتور بزرگ و با کیفیتو که نشونتون دادم. این تیکه طرحی که اینجا کار شده حالت پیانویی داره، مشکی پیانویی براق اینجا کار شده. طرحی که کار کردن طرح خوبیه. اینجا پلاستیک خشک هست ولی با کیفیته. این قسمت هم به قول بعضی دوستان سافت تاچه، ما بهش میگیم چرم کار کردن، نمیدونم نرم کار کردن اینجوری، ولی در کل کیفیت خوبی داره. خیلی از جاهای ماشین کیفیتش خوبه. رودری ها به همین شکل، اینجا حالت نرم داره، اینجاها حالت چرمی کار شده. این افکت صدا مربوط به باز بودن دره که باز میکنید این افکت صدا رو میشنوید. یه دونه اینجا جای مدارک داریم که گوشی رو حالا با ارفاق میتونیم اینجا بذاریم و یه جا گوشی که جلوی این کنسول نسبتا عمیق و کول باکسشه. اینجا جای گوشی فقط و هیچ چیزی نداره که شما بگید اینجا شارژ وایرلسه. نه، شارژ وایرلس نیست. با توجه به اینکه دست دندمون الکترونیکیه، این زیر یه فضا داریم که اینجا جای یو اس بی و 12 ولتمون هم همین زیر تعبیه شده. بریم ببینیم پدرام راجع به سواری این ماشین نظرش چیه.
10 دقیقه است ماشین رو گذاشتیم تو آفتاب، حالا اومدیم سوارش شدیم که با پدرام رانندگیشو به چالش بکشیم. پدرام اول کولرش چطوریه؟ کولرش فوق العاده عالیه، حتی سرنشین عقب اگه پاشو بذاره این پشت هواکش پاش یخ میکنه. اتاقم سریع خنک کرد. اما تو همه ماشینای مونتاژی که تا به امروز سوار شدم تو این رنج کلاس اوورا، جای رست پای من، جای سطح پای من بی‌نظیره. یعنی رانندگی طولانی مدت کردم و پام با 2 متر قد واقعا راحته. آره. چه از اونجایی که گفتید من زیاد میام تو حرف پدرام، از سخنان گوهربار پدرام میخواید استفاده کنید. من موقعی که پدرام حرف میزنه سعی میکنم که کمتر صحبت بکنم و بیشتر از بیانات آقای پدرام خان شما بهره ببرید. ماشین چطوریه؟ گازخورش چطوریه؟ چجوری راه میره؟ من همینو میگم، بقیه شما توضیح بدید. ببین بذار اول از حسم از اتاقش بگم. سقف تا پدرام داشته باشه. سقف تا پدرام اینقدر در چه زمانی؟ در زمانی که این موتورها چه تک چرخی میزنن. آفرین ماشاءالله. آقا چه کاری آخه؟ برو یه وقت نزنی به اینا. حالا سقف تا پدرام اینقدر خوبه برای چه زمانی؟ صندلی رو تا ته دادم پایین. یعنی به هر حال، یعنی اگر شما یه آدم زیر 2 متر هستین هیچ مشکلی به لحاظ فضایی ندارید. یه مقایسه بخوام بکنم، مثال ملفارقه، چون مثلا اکسید اکستریم، وی ایکس یا ال ایکس اینا هیچ کدومشون این رقیب اونا نیست به لحاظ قیمتی، ولی پای من تو کنسول اونا چنان اذیت میشه، میخوره، رانندگی سخته. ولی نگاه کن پای من خیلی راحت زیر فرمون بازی میکنه و کلا ارگونومی این ماشین یه سر و گردن از اون ماشینه با اون قیمت که بالاتره. هیچی از جک S5 هم بهتر شد. یعنی صندلی‌ها منو خوب در بر میگیره. این به لحاظ اینکه آقا من حالا به عنوان یه آدم 2 متری توی این ماشین نشستم راحتم. پدرام رانندگیشو برامون بگو، یه مقداری بگو ببینم رانندگیش چجوریه، حس رانندگی، شتابش و این داستانا. ببین این ماشین رو کرمان موتور اومده کالیبراسیونش رو بومی انجام داده. چه اتفاقی افتاده؟ بر اساس یه سری شرایط، مثلا ارتفاع از سطح دریا، حرکت ماشین تو سربالایی، سرازیری، اومده TCU ECU شو اینا رو اومده ریمپ کرده با شرایط آب و هوایی و بنزین کم کیفیت ایران سازگار کرده. اتفاقایی که افتاده اینه که حالا یه مقدار استهلاک موتور کمتر شده و یه مقدار اون نگرانی عدم سازگاری با بنزینه کمتر شده، ولی باز پیشنهاد میکنیم که تا اونجایی که میتونید بنزین سوپر بزنید. اما شتابگیری ماشین، گیربکس 2 کلاژه است و 2 کلاژه‌ای که ما تو جک S5 داشتیم شب، من وقتی میخواستم پارک بکنم یه مقداری اون لگی داشت زمانی که میخواستم پا رو گاز بدم، یهویی ماشین میپرید. آره. این اتفاق آره، ولی تو این اتفاق نمیفته. خیلی کمتره. نمیگم نیستا. آره. خیلی کمتره و با موتور گیربکس مچتره، اما لگ اولیه رو همچنان داره. یعنی شما، من الان اینجا تو سرعت چقدریم؟ 24 کیلومتر. پا رو که میذارم ببین تازه الان، ولی وقتی که شتاب میگیره لامصب میگیره و حس فونیکس FX رو به من میده. مواظب باش. قطعا فونیکس FX شتابش از این بیشتره، ولی حس امنیتی که تو شتابگیری با این دارم توی فونیکس FX نداشتم. تو اون احساس میکنم هر آن ممکنه ماشین از دستم در بره، ولی این خوب فرمون صفر میشه، نه که تو اون صفر نمیشه. اون حس امنیت کلا تو ارگونومی اتاق موقع شتابگیری توی این به لحاظ حسی، فقط حسیه، بیشتر برای من اتفاق میفته. و توی هندلینگش ببین این یک کراس اووریه که کلا ماشینای جک معمولا تکونای ارضی رو دارن. آره اینم داره. یعنی شما واقعا وقتی با یه ماشینی مثل فیدلیتی اینو مقایسه میکنی، فیدلیتی واقعا تکون ارضیش از این کمتره. ولی این کراس اوور قاعدتاً تکون ارضی رو داره. همین الان رو دست اندازم که رفتیم یه ذره بدنای ما این ور اون ور کرده، اون تکونه رو داشت. برو وقت استراحته. میخوایم ماشینو بذاریم تو مود اسپورتش، ببینیم مود اسپورتش چه شکلیه. تو مود اسپورت که میذاری گرافیکش کلا اینجا تغییر پیدا میکنه، میگه واو من دیگه الان رفتم، دیگه الان میخوام و واقعا مود اسپورت تو این ماشین واقعا اسپورته. یعنی وقتی که پاتو میذاری روی گاز یه لانچی داره که ممکنه یعنی ممکنه 100% جوونا دوست دارن، مثلا اگر که یه ذره آسفالت چسبندگیش کم باشه یا اگه روی یه ذره خاک کف آسفالت باشه، قشنگ لانچ میکنه، گرد و خاک. آره گرد و خاک میکنه و حس خوبی با نمکی به آدم میده. تست میکنی بریم؟ تست هم میتونیم بکنیم.
می‌بینی صدای قشنگ جیغ لاستیک اومد. صدای جیغ لاستیک اومد و چه شتابی میگیره. نمیشه اصلا اینجا یهویی بعد ترمز بگیریم. اینجا جا نیست. بذار از این ماشینه چیز کنیم. بذار من اینجا رو خیلی آروم برم که این پرایدیه بره بالا. اینجا تو سربالایی میتونی مشخص کنی که چجوری تو سربالایی میره بالا. میکنه، ببینی لگ اولیه رو داره ولی وقتی کند دیگه کند. آره الان دیگه رسیدیم به 70 تا. خوبه دیگه جان من. و خیلی راحت میکشه میاد بالا. ماشین گشتاور بالایی داره شهاب انصافا. اسب بخارش هم برای این جسه و این وضع عالی. میبینی؟ آره. حالا این لگه فقط ابتدای به حرکته. ابتدای به ساکن که میخوای حرکت کنی. دقیقاً. وقتی که شما حالا دیگه دنده رفت تو یک، هر وقت که اراده کنی پات روی این کلاژ بذاری، گیربکسش گوش به فرمان معکوسو میکشه. پاتو چی بذاری؟ روی پدال گاز. گفتم روی کلاژ. آره. کلاژ نداره. البته دو کلاژه هست، اتوماتیکه. چراغای جذابی بود که تو بخش ظاهری گفتیم، ولی این چراغا من انتظار بیشتری داشتم. شهاب درسته که من تو شب رفتم تست کردم، همه جا روشن میکرد، خیلی خوبم بود، ولی باز نسبت به یه ماشین مثل فیدلیتی من نور فیدلیتی رو بیشتر دیدم، ولی کارو در میاره، مشکل آنچنانی نداره. در کل سواری این ماشین رو بخوام بگم به خاطر عملکرد فنیش، قدرت موتورش، حس خوبی که فرمونش بهم میده، واقعا دوست ندارم ازش پیاده‌شم، مخصوصا اگر که تو این سیستم مولتی میدیاش یه موزیک پخش بشه. آره کیفیتش خوب بود. کیفیتش عالیه و دوست دارم همینجور مدت‌ها باش رانندگی بکنم. تنها ماشینیه که داریم تست میکنیم و من این حس رو دارم، دوست ندارم این تستمون تموم بشه. ما بقیه چیزا مقایسه با رقبا و قیمت ارزش خرید و اینا رو هم تو جنبندی باهاتون همراه باشیم که بگیم بهتون و بریم سراغ 0 تا 100. بریم 0 تا 100. یه 0 تا 100 هم بزنیم ببینیم 0 تا 100ش چجوریه. خب میرسیم به بخش انتهایی برنامه، جمع‌بندی و اونجایی که قراره ببینید که این ماشین در مقابل رقباش کجا وایستاده و نظر کلی ما راجبش چیه. پدرام S5 رو میفروشی X5 بخری؟ قطع به یقین این کارو میکنم. این ماشین یکی دو لول بالاتر به لحاظ سواری. خب و خب البته حالا یه امکانات جزئی دیگه ای داره. سیستم تعلیق همون سیستم تعلیق S5 واقعا تغییری نکرده، اما به لحاظ اینکه وقتی سوارش میشی یه حس قدرت، یه حس شتاب عالی، فرمون نرم، کلا ارگونومی اتاق و همه چیزش برای من جوری بود که منو راضی میکنه که جک S5 رو بفروشم و ماشینم ارتقا بدم به X5. از رقبای دیگه‌ای که این ماشین داره میتونم فیدلیتی رو براتون مثال بزنم از بهمن و تیگو 7 پرو از مدیران. پدرام به نظرت در مقابل فیدلیتی رو خودم بگم، ببین فیدلیتی سیستم تعلیقش از این بهتره، نرمتره، تکونه ارزش کمتره، اما از لحاظ سطح آپشن یه چیزایی رو این داره اون نداره، اون داره این نداره. مثلا درب صندوق برقی رو اون داره، فیدلیتی داره که این نداره. ولی این که مثلا بزنی دنده عقب آینه ها بیان پایین و فیدلیتی نداره. یه سری اینجوری آپشنایی که این داره اون نداره است. در کل نمیتونی خیلی بگی، یعنی کسی که میخواد بخره باید ببینه کدومو بیشتر میتونه داشته باشه، کدومو راحت‌تر میتونه بخره، با قیمت کنوبش میتونه کنار بیاد، سلیقش کدومو برمی‌داره. خیلی رقابت تنگاتنگیه. تیگو 7 پرو رو یه مقداری من به لحاظ خود برندی تیگوه و اینکه این کرمان موتور به هر حال داره اینو تولید میکنه، من اگه دارید روی تیگو 7 پرو فکر میکنید پیشنهاد میدم روی KMC X5 فکر کنید. من این رو بهتر از تیگو 7 پرو میبینم. من قاعدتاً فکر میکنم استهلاک این از تیگوها پایین تره. اینو باید موافقم. دیگه چی؟ ببین بریم دیگه، حالا مثلا یکی دو تا دیگه هم میشه فرض کن مثلا جتای GS5 گروه ماموت، VS5 آره جتا VS5 گروه ماموت. خب
واقعا من باید بیل به کلم خورده باشه به یه ماشینی که حالا اسمشو مثلا گوشن آقا این اشکوداه نمیدونم ولی سیستم تعلیق اون بهتره. سیستم تعلیق اون قطعا از این بهتره، ولی من اگر که بخوام پولم رو دور بریزم میرم اونو انتخاب میکنم. فاصله قیمتی خیلی زیاده و سیستم تعلیق این اذیت کننده نیست. یعنی اونقدی فاصله نیستش که من برم چند صد میلیون بیشتر بدم اونو بخرم، در صورتی که این ماشین سواریش بهتره، قدرتش بیشتره، اصلا قدرت موتورش بیشتره و تازه یه کشی هم میذارم تو جیبم سیو میکنم و ممکنه برم مثلا یه کارهای دیگه باهاش بکنم. و میمونه احتمالاً در آینده اگر یه آشغالی مثل ریرا بیاد توی بازار ایران احتمالاً فنای ایران خودرو میگن که آقا ریرا آپشنه نمیدونم سلطان ریرا، آره دست دنده پژویی نمیدونم فلان. قطع به یقین شوخی بیش نیست که بخوایم یه روزی یه همچین ماشینی رو با اون ریرای ایران خودرو اسباب بازی ایران خودرو مقایسش بکنیم. شاید ما یه چیزی رو نگفته باشیم، شاید یه چیزی یادمون رفت، یه چیزی از قلم افتاد، اصلا یه ماشین جدیدی اومد، شما می‌خواستید بگید آقا این بهتره اون ماشین جدیده، اینجا باید چی کار کنی؟ میای پایین کامنت. آقا کامنت رو برای همین گذاشتم، برای تعامل دو طرفه ما، یعنی شما هم بتونی با ما صحبت بکنی. توی کامنت ها می‌نویسی، ما برات اونجا توی کامنت ها جواب میدیم. و اگر می‌خوای ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندی چیکار باید بکنی؟ باید این زنگوله رو این گوشه بزنی که کانال ما رو سابسکرایب بکنی، ویدیو بعدی که اومد زینگ برای زنگوله بزنه بیاره بالا ببینی نوتیفیکیشن. عالی. مرسی که تا اینجا با ما همراه بودید. ویدیوهای بعدیمون رو دنبال کنید. اگر دوست داشتید لایک کنید و اگر سوالی داشتید حتما توی کامنت ها بپرسید. ممنونیم که ما رو انتخاب میکنید برای تماشا و ما رو دنبال میکنید. روزتون بخیر. خدا نگهدارتون باشه.